بسم الله الرحمن الرحیم. یک نکته ای که سیکولر افراد یا دیسی سیکولر از مو زیاد پرچارشیمونه درباره تکنولوژی یا درباره ازی که تو مطابق زمان که باید بوری و بعضی از علمای روشن فکر یا ملاهای روشن فکر که گو سخنرانیش نامیگرنه اینا بخی دو وجمه یا بخی میخواه دانس شروع کنه، میخواه توپ کنه. دینی مقدس اسلام هیچ وقت نه خلاف تکنولوژی بوده، نه خلاف تکنولوژی هسته و نه زی بعد هم خلاف تکنولوژی خواهد بود هیچ وقت. و این نکته را در خدمت شما بگم که علما در هر منبر که میشنه و اونایی که در منی خصن سوسایتی و یا جامعه ازرا سخنرانی مونه یا تبلیغ مونه، هدفی از این علما چیه؟ اصلی هدف را اگر شما متوجه شونی یا هدف اسلام را متوجه شونی، بسیاری از مسائل ها و بسیاری از غلط فهمی ها و از شبهه‌ای که اینا ایجاد منن اینا برطرف میشه. خب ما گفتم خلاف تکنولوژی نیستی، خلاف ترقی و پیشرفت یا خلاف ازی که مثلا در ملک استرالیا بای مطابق سوسایتی از اینا مطابق قانون از نباید بری، ای بالکل واضح گبسته، اینجا جای گب نیه. موهایی که در منی سوسایتی استرالیا یا در سوسایتی که مثلا جامعه کویچه باشه یا دیگه جاها باشه که سخنرانی مونی یا تبلیغ مونی، او نکته اساسی ایه که مو برای تربیت، زیاد تربیت مورالیتی یعنی برای اقدار، برای ویلیوز مو سخنرانی مونی و مو رید لاینی که مثلا مابین از مو و میتالیستا که است یا دنیا پرسته هست او را هایلایت مونی که مو و یؤمنون بالغیب، مو برای غیب هم ایمان داره که باید از این دنیا در یک دنیا دیگر رفتنی هسته و این تئولوژی ثابت شده است عقلی مطابق عقل که مو در اونجا موری ساعت برای این دنیا هم مو صحبت ها مونیم. مثلا اگر مو درباره مورالتی اگر گپ میزنی، درباره اخلاق اگر گپ میزنی، خب یک نفر که از لحاظ تکنولوژی یا از لحاظ علم دنیوی یا ساینس، علم ساینس و غیره پیش موره، خب اگر اونش تربیت نبود مانند یک دیپتی کمیشنر رشوت خور جور میشه. در دنیا بسیاری از مثال ها هست که اونهایی که تعلیم هم حاصل کردن، اونهایی که در تکنولوژی مثلا پیش رفتن، لیکن مو میگن منیش خباثت و بد بودن ذات چی که طرف خود توجه نداده یا طرف انسانیت خود توجه نداده، طرف یمزی ویلیوز خود توجه نداده، طرف یمزی قیمت انسانی خود توجه نداده، دنیا را بسیار تباه و برباد کرده، دنیا را از بین برده و کشت و خون مو در دنیا میگن از خاطر یمزی افرادهایی هست که تکنولوژی را غلط استعمال کرده، در حالی که در سطح بال اینها علم ساینس را خواندن، مثلا تعلیم بسیار خوب حاصل کردن و آگاهی دارن از دنیا، لیکن او خباثت و او خباثت شیطانی که من درون چی باید باشه او دور نکده. وقتی او دور نکد، خب لذا نتیجهش من دنیا میگرنی که در دنیا درو در افریقا درو چی کار میشه، در اتیوپیا چقدر افرادها در غربت و گرسنگی درو از بین مورن. اما علما که زیادتر بحث مونیم و طرفش توجه میدیم، طرف ویلیوز است، ویلیوز طرف یمو اقدار است، اقدار مو هایلایت کنی در من دنیا و من سوسایتی خو من جامعه خو. اگر می اقدار پروموت شده و یک جوان بفهمه که یعنی پیر بابیم هست ما باید احترامش کنم، خب آیا این کار بد است؟ نه، این کار بد نیست. درباره ازی که مو باید درباره تمام روز درباره تکنولوژی و درباره پیشرفت دنیا صحبت کنی، خو کاری از منی است. ما دنیا مردم درو خوش تعلیم حاصل منمو میتونی فقط یک موتیویت کنی اونها را. لذا ای غلط فهمی و ای شبهه را و ای میس اندرستندینگ را که دونی از هانی مردم میندازه بعضی ها، اینا همو بغض خوره و همو حسد خوره هایلایت مونه و او را شو مونه. خداوند متعال مو شما را حفظ کنه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.